سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. آموزش ساخت و استفاده از جیمیل رو میخواستم قرار بدم. یکی از دوستان از من خواست که براشون این کار انجام بدم و من فکر کردم که یک فیلمی ضبط کنم که اگه کس دیگه شخص دیگه نیاز پیدا کرد به این آموزش بتونه ازش استفاده کنه. ایمیل میشه الکترونیک میل یا پست الکترونیک و جیمیل مخفف و خلاصه گوگل میله که ارائه‌دهنده سرویس ایمیل و متعلق به شرکت گوگل. یکی از پرکاربردترین ایمیل های دنیاست سرویسی که گوگل ارائه میده و جیمیل. خب ابتدا میریم به سایت خود جیمیل. حالا شاید تو بعضی از مراحل یه ذره با توجه به سرعت اینترنت و اتفاقاتی که تو اینترنت میفته مقدار حالا کندی یا دیلی داشته باشیم که با هم میریم جلو. حالا من جیمیلی که زدم اینجا این صفحه میاد، میتونیم کرییت ان اکانت رو اینجا بزنیم یا اینکه از همون ابتدا بریم اینجا توی، چون من یوزر کروم تازه ساخته بودم این پیغام اینجا به من داد. اینجا من اگه جیمیل رو بزنم توی خود گوگل سرچ کنم این صفحه که میاره از ابتدا این هست، یعنی چه من اینجا کرییت اکانت بزنم و چه اینجا کرییت ان اکانت بزنم، دو تا کلید هر دو یک کار رو میکنه، هیچ فرقی نمیکنه. کرییت ان اکانت رو که بزنم میپرسه که برای استفاده شخصیه یا برای استفاده کاری و بیزنسیه. و برای ما هدفمون استفاده شخصیه، این رو میزنیم. یه فرست نیم لاست نیم میخواد که لاست نیمش آپشناله و اختیاریه و اگه دوست داشته باشین میدین، دوست نداشته باشین میتونید خالی بذارین. فرست نیمش اجباریه. حالا من میخوام همین ایمیلی که واسه اکانت یوتیوب هم میخوام استفاده کنم از همون رو الان بسازم، یعنی شروع کار اینجاست. حالا من میتونم این بخشیشو بذارم توی لاست نیم. نکست رو میزنیم. اینجا تاریخ تولد رو میخواد و میتونیم اینجا بزنیم و ببینیم چرا تاریخ تولد رو میخواد. ولی معمولا حالا من طبق تجربه استفاده خودم از این سرویس، تاریخ تولد برای وقتی که شما رمز رو و پسوردتون رو فراموش کنید این استفاده میشه، اونجا کاربرد زیادی داره. حالا من تاریخ تولد خودم رو میزنم که حالا اگه وقتم نیاز به ریکاوری شد و رمزم رو خواستم بازیابی کنم فراموش نکنم. تاریخ تولد رو، ماه و سال و روز. اینجا هم که جنسیت هست من جنسیت رو میزنم. میریم مرحله بعد. کلا ساخت جیمیل کار خیلی ساده ایه، کار پیچیده ای نیست و زمان زیادی نمیگیره. اینجا توی این مرحله ایمیل هایی که پیشنهاد داده رو گذاشته، میگه ایمیلی که لرن اند انجوی باشه، اون اسم فامیلی که خودتون گذاشتین رو من اینو گذاشتم و یک عددی انتهاش اضافه کرده که کسی استفاده نکرده باشه، چون معمولا با توجه به جمعیت دنیا این اکثر اکانت هایی که ما میخوایم بسازیم استفاده شده است. پس یه عددی یه کاری میکنه که خاص باشن و یونیک باشن، یکتا باشن. حالا ما اینجا میتونیم خودمون چیزی رو پیشنهاد بدیم. حروف کوچیک و بزرگ هیچ تأثیری نداره که من الان حروفا رو کوچیک بزنم بزرگ هیچ فرقی نمیکنه توی عمل. حالا من تهش یک عدد میزنم، سال 1402 رو میزنم. من میتونم الان تست کنم. ببین اگر من اینو خالی بذارم، نکست بزنم، به من پیغام میده که این یوزر نیم قبلا استفاده شده، شخص دیگه اینو استفاده کرده. حالا من یه تاریخ تهش اضافه کنم، این هم استفاده شده. خب من میتونم به جای تاریخ شمسی 2024 میلادی رو بذارم که احتمالا کسی استفاده نکرده باشه. این هم استفاده شده. 1987 که همون تاریخ تولدم هست رو میزنم. اوکی، قبول کرد. یک پسورد میخواد. پسوردی که اینجا میزنیم باید پسورد پیچیده ای باشه، یعنی هم از حرف تشکیل شده باشه، هم عدد و هم نماد.
اینجا هم توضیح داده که یک پسورد قوی بذارین که ترکیبی از حروف، عددها و نمادها باشه یا علامتها باشه. حالا پسوردی که اینجا میذاریم و من میتونم با زدن این تیکی که اینجا هست، من پسورد ساده ای میذارم که بتونم اینجا ببینم. این تیکو که بزنم نشون میده که چی گذاشتم. حالا میتونم این تیکو به دلیل امنیتی که جایی هستین که کسی میبینه میتونین این تیکو بردارین یا تیکو اصلا نذارین از ابتدا که کسی نبینه چه رمزی میذارین. حالا من این تیکو برمیدارم، پسوردی که دوست دارم رو ست میکنم، اکس رو میزنم، میرم مرحله بعد. اینجا یه شماره تماس میخواد. برای چی؟ برای اینکه ثابت بشه ما ربات نیستیم. یک کد تایید یا وریفیکیشن کد ارسال میکنه به این شماره موبایل و اون کد رو از شما میخواد که وارد کنید. حالا من اینجا شماره موبایلم وارد میکنم تا بریم مرحله بعد. خب یک کدی ارسال میشه به اون شماره موبایلی که اونجا ست شده که خیلی هم سریع اومد. من این کد رو اینجا وارد میکنم و مجدد نکست رو میزنم. این کدم کلا فکر کنم 20 ثانیه یا 30 ثانیه زمان داره که اکسپایر بشه و منقضی بشه. پس باید سریع این کد رو، یعنی موبایل دم دستتون باشه، سریع کد رو بگیرید و سریع وارد کنید. من اگه تا 6 7 ثانیه دیگه نزنم منقضی میشه. نکست رو میزنم. این کد 6 رقمی بود، 6 تا عدد بود. این تایمش تموم شد، get new کد اومد، ولی ما چون زدیم دیگه موردی نداره. اینجا یک ریکاوری ایمیل میخواد. این ریکاوری ایمیل دلیل امنیتی، یعنی اگه شما رمزتون رو فراموش کنین از شما چند تا سوال میپرسه و یه لینک به اون ایمیلی که اینجا ثبت میکنین ارسال میکنه و از طریق اون میتونین مراحل بازیابی رو ادامه بدین. پس یکی از کارهایی که میتونین انجام بدین بازیابی ایمیلتونه وقتی که رمز رو فراموش کردین. یه کار دیگه که انجام میشه اگه شما روی یک اکانت دیگه ای لاگین بشه ایمیلتون، یعنی یک اتفاق غیر معمول بیفته، به این ریکاوری ایمیلتون یک اطلاع رسانی انجام میشه، یک نوتیفیکیشنی میره، یک ایمیلی میره که شما یک لاگین داشتین روی یک دستگاه جدید. پس این ایمیل مهمه. حالا خودتون بهش دسترسی داشته باشین، هم ایمیل مطمئنی باشه. این ایمیلی که اینجا میزنید میتونین این رو اسکیپ کنید و کلا اصلا وارد نکنید، ولی خیلی جا کارتون که گیر میکنه این کار رو اندازه. حالا من ایمیل خودم رو اینجا میدم. نکست رو میزنم که مرحله بعد انجام بشه. یک ریویو میکنه، اطلاعات حسابم رو میگه. وقتی میخوای لاگین کنی از این اطلاعات میتونی استفاده کنی. پس ایمیل من شد learnandenjoy1987@gmail.com. ریکاوری موبایل فون نامبرم که اینجا ثبت شده و من نکست رو میزنم و تایید میکنم. یه اطلاعاتی میاره، ترم آف سرویس، شرایط استفاده از این سرویس رو توضیح میده که بالا ما همیشه اینا رو مجبوریم قبول کنیم دیگه. پس منم قبول میکنم و آی اگری میزنم و میرم مرحله بعد که احتمالاً تو این مرحله وارد جیمیل بشیم و مرحله آخر بود این فکر میکنم. بله جیمیلمون ساخته شد. الان این لود که بشه وارد جیمیل میشیم. پس ما کمتر از 10 دقیقه جیمیل رو ساختیم و الان قابل بهره برداری و قابل استفاده است. این محیطشه. حالا محیط رو و نحوه استفاده از اکانت جیمیل رو، ساخت یک ایمیل جدید رو، ارسالش رو، این سرویس های مختلفی رو که میده توی مراحل دیگه توضیح میدم. از همتون متشکرم. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشین.